پروازی به هیچ کجا. این ملکی ایرلاین نیست، اما افراد می توانند در این هواپیما هم چای و قهوه بنوشند، هم شاید قلیانی چاق کنند. این بوئینگ 707 زمانی هواپیمای رسمی نخست وزیران اسرائیل بود. همان هواپیمایی که در سال 1357 مناخم بگین را برای امضای پیمان صلح با مصر به کمپ دیوید برد. اما امروز در کرانه باختری نشسته و به جای پرچم اسرائیل دماغه هواپیما به پرچم فلسطین و دم آن به پرچم اردن منقش شده. به کافی شاپ هوایی فلسطینی اردنی در نابلس خوش آمدید. کافی شاپی که دو برادر فلسطینی عطا و خمیس سیرفی افتتاح کردند. طبعا هاي الطيارة كانت في كلية شمونة عند واحد في إسرائيل مليونير. هواپیما اولش توسط یه میلیونر اسرائیلی خریداری شد. من تاجر بودم و یه روز هواپیما را کنار جاده نزدیک شهر کریت شمونا در شمال اسرائیل دیدم. پرسجو کردم و فهمیدم که قصد دارن بفروشنش. پس با صاحبش تماس گرفتیم و هواپیما را خریدیم. برادران سیرفی این هواپیما را 22 سال پیش خریدند و زمانی که هنوز گفتگوهای صلح ادامه داشت، آن را از اسرائیل به نزدیکی نابلس منتقل کردند. اما سپس انتفاضه دوم آغاز و این پروژه فراموش شد. عطا و خمیس سال پیش دوباره کار بر روی هواپیما را آغاز و چندی پیش نهایتاً رستوران را افتتاح کردند. مشتریان فعلاً می توانند در این رستوران نوشیدنی بگیرند و به زودی غذا هم در آن سرو خواهد شد. اگر هم گشنه و تشنه نباشند، می توانند با پرداخت $1.5 وارد هواپیما شده و چند سلفی بگیرند. اما همهگیری کرونا بر کار این رستوران نیز تأثیر گذاشته. سنتين كورونا هذول كمان أثروا على المشروع. 2 سال همهگیری کرونا تأثیر زیادی روی پروژه ما گذاشت، اما انشاءالله پروژه کار میکنه و اینجا شلوغ میشه. فعلا کافی شاپ را باز کردیم و در مرحله بعد کار رو گسترش میدیم، اما پروژه گرانه و مشکل مالی داریم. کرانه باختری هنوز فرودگاهی ندارد و فلسطینیان برای سفر هوایی باید نخست به اسرائیل یا اردن بروند. اما این پروژه دست کم فرصتی برای بسیاری از آنها ایجاد کرده که جتی واقعی را از نزدیک ببینند. اشکان صفایی، اورشلیم.